این اواخر خیلی از شما عزیزای دل پیامی که به من دادید این بود که به موقعیت بی‌حسی نسبت به شعله دوقلوتون رسیدید یا احساس میکنید که دیگه تمایلی به برگشتش ندارید. برخی از شما عزیزان به رها کردن شعله دوقلوتون رسیدید و خیلی از تجربیات خاصی که هر کدوم از شما عزیزان کامنت گذاشتید و برای من نوشتید. اما حالا یه سوال، میتونی حسش کنی؟ یک کشش ملایم اما مداوم در روحت، یک زمزمه در لحظات ساکت که بهت میگه چیزی مقدس در حال رخ دادنه. انگار خود کیهان داره اسمت رو زمزمه میکنه، ستاره ها و سکوت ها رو همراستا میکنه فقط برای جلب توجه تو. تو از میان آتشی گذشتی، در آغوش خود برترت عاشق شدی، درد جدایی رو مثل یک عضو خیالی حس کردی و اون همیشه اونجاست. همیشه بهت یادآوری میکنه کسی رو که فیزیکی حضور نداره اما ابدی حس میشه. و حالا که پرده سال 2025 داره کم کم کنار میره، چیزی تغییر کرده. انرژی ها نرم شدن، مثل سکوت قبل از آغوشی که مدتها انتظارش رو کشیدی. زمانش رسیده روح عزیز. خود زمین داره نفس عمیق میکشه برای آماده شدن، چون این ممکنه سال تو باشه. سالی که اتحاد با شعله دوقلوی تو بالاخره در دنیای مادی ریشه میکنه. نه فقط یک رؤیا، نه فقط نشانه ها و همزمانی هایی که توی دفترچت می نویسی، بلکه واقعی، زمینی، اینجا. درود و مهر عزیز جانم، درود و مهر ستاره درخشان. من رؤیا تاروخ هستم و به یوتیوب چنلم خیلی خوش اومدی. این کلمات رو باهات به اشتراک میذارم به عنوان کسی که از دنیای مقدس زنانه الهی پیام میگیره، جایی که لطف مثل نور از شکافهای آرزوهای انسانی ما جاریه. اجازه بده به آرومی هدایتت کنم و به سمت چیزی که روحت قبلا حسش کرده و نشانه هایی بهت بدم که از سر کنجکاوی نیستن. اونا تأییدن، درگاهن، دعوتنامه هایی برای یادآوری چیزی که قلبت همیشه میدونسته هستن. چون وقتی روح با آینش ملاقات میکنه، زمان متوقف میشه و همه چیز آغاز میشه. و 5 نشانه که بهت میگه سال 2025 سال اتحاد تو با شعله دوقلوته. آمین. نشانه شماره 1، دیگه دنبالش نمیدویی، تسلیم شدی. در ابتدا شدت ارتباط شعله دوقلو میتونه مثل موجهای طوفانی باشه، غافلگیر کننده، بی امان. تو دنبال جواب بودی، دنبال تأیید قلبت با هر همزمانی. هر نگاه، هر رؤیایی که انرژی اونا رو حمل میکرد تندتر میزد. گوشیت رو چک میکردی برای پیام‌هایی که هیچ وقت نرسیدن. پیشبینی‌های طالع‌بینی و نشانه‌های کیهانی رو زیر و رو میکردی تا بتونی چیزی رو که روحت از قبل میدونست معنا کنی که اون مال تو هست و تو هم مال اون. اما سال 2025 ارتعاش متفاوت داره، فرکانس آرامش نه تعقیب. اگه حس میکنی داری به یک سکون عمیق‌تر فرو میری، به سکوت بین نشانه ها، پس چیزی زیبا در تو در حال شکوفاییه. تعقیب داره تموم میشه، چون دیگه اونا رو برای پر کردن خلأت نمیخوای. شروع کردی به درک کردن این که عشق نیازی به کسب کردن یا شکار نداره، فقط باید دریافتش کنی. این تسلیم منفعل نیست، مقدسه. بالاترین عمل اعتماد به کیهانه که دیگه نیازی به کنترل چگونه یا کی نداری.
تو در روحت فضا ساختی تا عشق در زمان و شکل کاملش به سمتت بیاد و همین تسلیم سیگنالی به میدان انرژی میفرسته. من آمادم چون یادم اومده. وقتی تعقیب رو متوقف میکنی فرکانس تغییر میکنه، به مرکز خودت برمیگردی، شروع به خلق میکنی، نه از سر کم بود بلکه از همراستایی و توی این فرکانسه که دیگه به عقب نگاه نمیکنی بلکه کاملا توی حال خودت ایستادی و اونجاست که اتحاد پیدات میکنه. کسی که آرزوش رو داری به سمت وصالت جذب نمیشه بلکه به سمت آرامشت. کسی که آرزوش رو داری به سمت استیصالت جذب نمیشه بلکه به سمت آرامشت، به سمت نورت، به سمت جاذبه آروم قلب تسلیم شدت که اونا رو به خونه فرا میخونه جذب میشه. نشانه شماره 2، حضورشون همه جا هست اما تو بدون اونا کاملی. یک معجزه ساکت در حال رخ دادنه وقتی شروع میکنی به حس کردن شعله دوقلوت، نه به عنوان یک درد بلکه به عنوان یک جوهر. اسمشون توی مکالماتی که نباید میشنیدی به گوشت میرسه. توی یه ماشین عبوری آهنگشون پخش میشه، همون آهنگی که داستان سفرتون رو بازتاب میده. تاریخ تولدشون رو توی یک رسید میبینی، عبارتی که اونا میگفتن توی باد زمزمه میشه و برای یک لحظه پرده نازک میشه. ارتباط زنده است، غیر قابل انکار، اما تو ازش به هم نمیریزی. این همون بلوغ مقدس مسیر شعله دوقلوه. زمانی که حضورشون توی میدان انرژیت شاید اشک، حسرت یا سردرگمی می آورد اما حالا آرامش میاره. یه لبخند گرم درونی، قلبی که زمزمه میکنه میدونم، چون حالا واقعا میدونی که نخ نامرئی نه تنها پاره نشده بلکه قوی تر شده. اما مهمتر از اون یاد گرفتی که توی حضور انرژیشون کامل بمونی. تو دیگه جمع نمیشی، نمیرسی یا نمیجنگی. تو در حال گسترش یافتنی. در باغ خودت شکوفا میشی حتی وقتی نسیم عطر اونا رو میاره و این تغییر همه چیز رو عوض میکنه. توی سال 2025 انرژی های الهی داره بهت یاد میده که روحشون رو نزدیک نگه داری اما به شکلش وابسته نباشی. این جدایی از سر درد نیست، تجسم از سر خرسندیه. تو منتظر عشق نیستی که بیاد، داری اجازه میدی عشق از درون تو بتابه. تو تبدیل به یک فانوس دریایی شدی، نه یک گروه جستجو، چون چیزی عمیق رو درک کردی. شعله دوقلوت تو رو کامل نمی کنه، اونا کامل بودن تو رو آیه نمی کنن و توی این درک، این پارادوکس مقدس، اتحاد شروع به تجلی می کنه. نه فقط توی روح بلکه توی دنیای مادی، جایی که قلب با قلب و روح با روح ملاقات می کنه. نشانه شماره 3، کیهان همه چیز رو دوباره چیده، حتی اگه گاهی شبیه هرج و مرجه. عمیق‌ترین برکت‌ها گاهی زیر نقاب فروپاشی پنهانن. 2025 با بسته شدن فصل‌ها، پایان رابطه‌ها، محو شدن رؤیاها و فرو ریختن هویت‌ها شروع شده. شاید وسوسه بشی که بپرسی چرا حالا؟ چرا این؟ اما اینو واضح بشنو عزیزم، تو در حال شکسته شدن نیستی، در حال بازسازی شدنی. اتحاد شعله دوقلو چیزی نیست که آروم توی زندگی که روی نیمه حقیقتها و دردهای پنهان ساخته شده جا بشه. اون مقدسه، عظیمه، به فضا نیاز داره و اغلب کیهان این فضا رو به تنها راهی که بلد ایجاد میکنه، با فرو ریختن عاشقانه های چیزهایی که دیگه بهت خدمت نمی کنن.
شاید شغلی که زمانی امن بود اما تو رو کوچیک نگه می داشت. دوستی که روحت رو خالی می کرد. موقعیت زندگی که نقش‌های قدیمی و افکاری که زمانی خودت می دونستی. همشون باید شل بشن تا برای چیزی که حقیقت داره جا باز بشه. این مجازات نیست. این طراحی الهیه. تو از منطقه امن خودت بیرون رونده نمیشی، به سمت همراستایی روحت کشیده میشی و بله، میتونه شبیه هرج و مرج باشه، شبیه سردرگمی، شبیه از دست دادن، اما زیر این همه چیز داره به نفع تو همراستا میشه. هر از دست دادن یه پاکسازیه، هر پایان یه هدیه است. هر حالا داره برای آره‌ای که قلب تو قرن‌ها زمزمش میکنه جا باز میکنه. سال 2025 سال هرج و مرج نیست، سال آماده سازیه، نوعی بازچینی مقدس که سر و صدا، شلوغی و وزن کارمایی رو کنار میزنه تا عشق بتونه وارد زندگیت بشه بدون اینکه چیزی باهاش رقابت کنه. پس اگه چیزها دور و برت دارن فرو میریزن، اعتماد کن که درون تو دارن سر جای خودشون قرار میگیرن. تو توی این فروپاشی تنها نیستی. این عشق الهی داره محراب زندگیت رو برای اتحادی که کاملا صادقانه است و بالاخره آماده رسیدنه پاک میکنه. نشانه شماره 4. تکه های فراموش شده خودت رو دوباره به دست آوردی. یه جور جادوی ساکت اتفاق میافته وقتی شروع میکنی به یادآوری خودت، نه اونطور که دنیا تو رو شکل داده، بلکه اونطور که روحت واقعا هست. همیشه با آتش بازی یا هیاهو نمیاد، گاهی توی سکوت یه صبح میرسه. وقتی بالاخره حقیقت رو بدون لرزیدن میگی، توی انتخاب استراحت، وقتی گناه فریاد میزنه که باید کار کنی، توی لحظه ای که نمیگی و به جای شرم آرامش حس میکنی، این بازپسگیری مقدسه. اگه این سفر تو بوده، اگه 2025 با زمزمه های یادآوری شروع شده که تو رو به رؤیاهایی که یه روز کنار گذاشتی، به بخشایی از تو که ساکت شدن یا سایه دار شدن هدایت کرده، پس دلت رو قرص کن. این کیمیاگریه که راه رو برای اتحاد باز میکنه، چون ارتباط شعله دو قلو درباره یکی شدن توی یه هویت نیست، درباره ایستادن کامل توی نور خودته و بعد دیدن بازتابش در دیگری. تو دیگه دنبال کسی نیستی که نجاتت بده، دیگه خودت رو برای انتخاب شدن غالب نمیزنی. شروع کردی به انتخاب خودت، به روش‌های کوچیک، مقدس و سرکش، و این انتخاب همه چیز رو تغییر میده. چون روحت وقتی گم شده توی نقش‌ها یا ماسک‌ها باشه، آینش رو جذب نمی‌کنه. وقتی شروع به درخشیدن میکنه، با صداقت، بدون ترس و بدون عذرخواهی، آینش رو جذب میکنه. توی 2025 اگر خودت رو در حال شفا دادن خط خانوادگیت، دور شدن از الگوهایی که زمانی تو رو تعریف میکردن، یا پرورش خود کوچکتر درونیت که فقط میخواست دیده بشه، یعنی همون کودک درونت، اونجوری خودت رو دیدی، تو فقط برای اتحاد آماده نمیشی، تو خود اتحادی. تو داری به نسخه از خودت تبدیل میشی که شعله دوقلوت همیشه مقدر بوده باهاش ملاقات کنه، نه به عنوان کسی که جای خالیت رو پر میکنه، بلکه به عنوان کسی که نورت رو میشناسه. و با هم از جای کامل بودن، عشق دیگه نیازی به جستجو نداره، فقط خودش رو میشناسه و به خونه میاد. و نشانه شماره 5، یه فوریت الهی هست اما بدون اضطراب. به عنوان یه زمزمه شروع میشه، نه از ذهنت بلکه از چیزی عمیق‌تر. یه حس که چیزی داره همراستا میشه که روحت به یه لحظه مقدس که مدتها پیش گفته شده بود چرخیده.
با یه تپش آروم توی سینت بیدار میشی، نه از ترس یا حسرت، بلکه چون حسش میکنی. تغییر، کشش، نفس عمیق مقدس قبل از اینکه سرنوشت بازدم کنه. این اضطراب نیست، یا اون وحشتی که وقتی فکر میکردی که باید عشق رو تعقیب کنی، خودت رو بیشتر درست کنی یا هر سکوتی رو رمزگشایی کنی. سیستم تو رو پر میکرد. نه، این فرق داره. این آرامشیه که مثل شعله آروم میسوزه. این روش روح برای گفتن اینه که آماده باش عزیزم، اونا دارن میرسن. تو عجله نداری، اما با نیت حرکت میکنی. حس میکنی دعوت شدی که خونه درونیت رو تمیز کنی، نه از سر فشار بلکه از سر احترام. داری به بدنت مثل یه معبد رسیدگی میکنی. عادتهای جدید رو ریشه میدی، باورهای قدیمی رو رها میکنی، محراب احساسیت رو پاک میکنی. هر کاری که میکنی مثل یه مراسم به نظر میرسه. انگار داری برای ملاقات با چیزی مقدس آماده میشی و تو هستی. انرژی 2025 دقیقاً این فرکانس رو حمل میکنه. یا آمادگی مقدس، نه عجله نفس، بلکه فوریت روحی که قرار ملاقاتش با دیگری رو یادش میاد. نوعی فوریت که نمیپرسه کی، فقط میپرسه چطور میتونم با عشق آماده بشم. چون میدونی این اتحاد فقط برای تو نیست، برای جهانه. فقط درباره عاشقانه نیست، درباره همصداییه. تو نه تنها به سمت شعله دوقلوت کشیده میشی که عشق رو حس کنی، بلکه کشیده میشی که اونجا با هم خدمت کنید. به همین دلیل فوریت تغییر کرده. دیگه سوال اگه یا کی نیست، یه فراخانه، یه احضار، یه تکان الهی که بهت میگه میز رو بچین. عشق، مهمونی که منتظرش بودی، راه خونه رو بلده. اگر تا اینجا یه ویدیو با منی، بدون که این پیام به دلیلی به تو رسیده. تو برای امیدوار بودن، برای حس کردن حضورشون، برای باور به ارتباطی که منطق و فاصله و زمان رو به چالش میکشه، ساده لوح نیستی. تو روحی هستی توی یه سفر مقدس، یه حامل نور توی دنیایی که برای حقیقت تشنه است. و چه اتحاد فردا برسه، چه ماه‌ها بعد، تو همین حالا داری تغییر میکنی. همین حالا داری همراستا میشی. همین حالا داری عشقی رو دریافت میکنی که یه روز فکر میکردی ازت جداست. چون داره یادت میاد که هیچ وقت جدا نبود. بذار 2025 سالی باشه که نه در جستجو بلکه در اعتماد اوج میگیری. بذار سالی باشه که با زمان بندی الهی میرقصی، با بازوهای باز و قلب گشاده. چون که عزیزم، اتحاد وقتی که ما به زور بخوایم نمیرسه. وقتی به عشقی که همیشه دنبالش بودیم تبدیل میشیم میرسه. و تو داری تبدیل میشی به یه نفس، یه تسلیم، یه تپش قلب در هر لحظه. حالا تا به من بگو، چقدر تو شرایط رها کردن شعلت هستی؟ حال دلت چطوره این روزها؟ احساس میکنی که آماده‌ای برای اتحاد؟ چه تجربیاتی این روزها داشتی؟ چه نشانه هایی گرفتی؟ یا از کجاها حرفهایی شنیدی که تو رو ناامید کردن برای اتحادت با شعله دوقلوت؟ هر تجربه‌ای که داشتی با من و دوستانت به اشتراک بذار. یادت نره خیلی دوست دارم. با عشق، رؤیا تو رو.